بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان گرامی شبکه جهانی وصال حق، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در قسمت شصتم برنامه احکام فقهی در پرتو احادیث نبوی خدمت شما دوستان عزیز قرار دارم. در قسمت‌های گذشته، در سلسله از قسمت‌های گذشته در مورد صفت صلات یا چگونگی نماز که نمازی که از تکبیر تحریمه شروع و به سلام گشتاندن سلام خاتمه می‌یابد، این افعال و اقوالی که در این نماز انجام می‌یابد، این افعال و اقوال را در سلسله از قسمت‌های گذشته در روشنایی احادیث رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خدمت شما عرض بیان کرده بودم و با خواندن ادعیه مسنونه‌ای که بعد از گشتاندن سلام از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وارد شده بود، این ادعیه را هم در قسمت گذشته، در دو قسمت گذشته خدمت شما در روشنایی احادیث گهرباری رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بیان کرده بودم و در آخر قسمت گذشته شروع کرده بودیم به بیان صفت نماز خواندن شخص مریض و گفتیم که انسان وقتی که انسان مریض وقتی که قادر به قیام نبوده باشد میتواند که با نشستن نماز بخواند و با نشستن هم قادر نبود میتواند که به طرف راست خود و پهلوی راست خود خوابیده نماز بخواند و با او هم قادر نبود میتواند که با پشت سر خود خوابیده با اشاره سر نماز بخواند. و اگر همچنین قادر به قیام بود اما قادر به رکوع و سجده نبود میتواند که قیام خود را انجام بدهد و رکوع و سجده خود را نشسته با اشاره بخواند و اشاره رکوع کمتر و اشاره سجده از او که پایانتر باید بوده باشد. و اگر شخص نمازگزار که قادر به رکوع و سجده نبود یک بالشت یا یک کرسی را جلوی خود بگذارد و برای سجده کند، این کار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث منع کردن، درست نیست. چون اگر قادر به سجده بر روی زمین نبود حکمش است که باید با اشاره سر رکوع سجده خود را انجام بدهد، اما نمیتواند که در پیش روی خود بالش بگذارد یا یک چیز بلندی بگذارد یا کرسی بگذارد و بر بالای از او سجده کند. چون در حدیثی که امام طبرانی و ابن حبان او را روایت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و از جابر بن عبدالله رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شخص مریضی را دیدن، شخص بیماری را دیدن که بر بالای بالشت یا تکیه سجده میکند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بالشت تکیه را گرفتند او طرف انداختند و برش فرمودند که صلی ساجدا علی الارض فان لم تستطع فاومی ایماء، تو نماز بخوان و در اگر میتونی که سجده کنی بر روی زمین سجده کن و اگر قادر به این نبودی باید با اشاره سر نماز بخوان و حق حاضر نداره که در وقت سجده کردن پیش روی خود بالشت یا کرسی یا چیزی را گذاشته بر بالای از او سجده کنیم. و بعد از این باب آغاز شروع می شود باب انواع سجده که سجده تلاوت است و همچنین سجده سهو است و سجده شکر است که این مطالب در احادیث متعددی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ما بیان شده. از جمله سجده سهو، چون وقتی که نمازگزار در نماز خود سهو میکند به خاطر جبران این سهو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سجده را مشروع گرداندن، هم با قول و هم با فعل. و نماز که دارای ارکان و واجبات و سنن و مستحبات است، اگر رکنی از ارکان نماز ترک می شود او با سجده سهو جبران نمی شود، باید ادا کرده شود. مثلا تکبیر تحریمه رکن از ارکان نماز است، کسی که بدون گفتن تکبیر تحریمه سهو میکند، بدون گفتن تکبیر تحریمه دستای خود را بسته با خواندن الحمد شروع میکند، در این صورت نماز از این ناتکمیل است، این کاری از او جبران با سجده سهو نمی شود، باید تکبیر تحریمه را انجام بدهد. یا شخصی
در رکوع سهو میکند، رکوع را انجام نمیدهد. رکوع یکی از ارکان نماز است. وقتی که از قرائت را خلاص میکند به سجده میره و دستور رکوع را انجام نمیدهد. این کار ازی با سجده سهو جبران نمیشود، باید رکوع را انجام بدهد. و همچنین ارکان دیگری از ارکان نماز و مستحبات نماز یا چیزایی که در نماز مستحب و سنت است، وقتی که ترک می شود سهوا او هم در سجده سهو کرده نمی شود و اشکالی نداره اگر ترک شده، یعنی سهوا. مثلا کسی بعد از گفتن تکبیر تحریمه خواندن دعای استفتاح سبحانك اللهم از یادش میراد نمیخواند و با خواندن اعوذ بالله و بسم الله و الحمد شروع میکند، این شخص ملزم به این است که سجده سهو بکند. یا اینکه سبحانك اللهم را میخواند و بعض اعوذ بالله و بسم الله از یادش میرود سهو میکند، این هم ملزم به این است که سجده سهو بکند، چون خواندن اعوذ بالله و بسم الله سنت است نه واجب. و همچنین شخصی در آخر نماز وقتی که تشهد را میخواند درود به پیامبر صلی الله علیه و آله میفرسته، لیکن ادعیه‌ای که وارث از رسول اکرم صلی الله علیه و آله قبل از سلام گشتن او ادعیه از یادش میرود سلام میگرداند، ملزم به سجده سهو نیست، چون خواندن این ادعیه از جمله امور مسنونه است نه واجب. پس سجده سهو به خاطر چی میشود؟ به خاطر ترک واجب یا زیادت در واجب یا نقصان در واجب. مثلا خواندن تحیات در قاعده اول یا قاعده اول خودش واجب است. شخصی در نماز 4 رکعتی 2 رکعت نماز را میخواند و قاعده اول را انجام نمیدهد، تحیات را نمیخواند، بلند میشود به قیام به رکعت سوم، در این صورت این شخص یک واجب را ترک کرده و در این صورت بر بالایش سجده سهو لازم میگردد و این نقصان خود را با سجده سهو جبران میکند. و یا شخصی بعد از خواندن 2 رکعت نماز تحیات را هم میخواند در نمازهای 4 رکعتی، لیکن بلند نمیشود، فکر میکند که نمازش تکمیل شده، شروع میکند به خواندن درود و همچنین دعا، بعد از یادش میاد که 2 رکعت نماز از او مانده. در این صورت اضافه بر واجب چیز دیگری را خوانده، این کاری از جبران میشد با سجده سهو، باید سجده سهو بکند. یا اینکه 2 رکعت را خوانده سلام میگرداند و بعد از او یادش میاد یا شخص یادش میدهد که تو 2 رکعت دیگر نماز تو مانده، بلند میشد 2 رکعت نماز دیگری خود را هم میخواند و بعد از او سجده سهو میکند، چون در اینجا بر واجب اضافه کرد. واجب بود که بعد از تحیات بلند شود، این بلند نشد و اضافه بر واجب کرد. در این صورت باید سجده سهو کند و این کار خود را با سجده سهو جبران کند. یا شخصی بعد از خواندن 3 رکعت با تحیات می نشیند و بعد از یادش میاد که رکعت دیگه از او مانده، بلند میشد رکعت دیگه خود را تکمیل میکند و این کار خود را جبران با سجده سهو میکند. و سجده سهو از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث متعدد قولا به ما روایت شده، جمله حدیثی است که امام مسلم از صحابی جلیل القدر عبدالله بن مسعود روایت میکنه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا صح احدکم فی الصلاة فلیسجد سجدتین ثم یسلم، وقتی که یکی از شما در نماز سهو میکند و سهو خود را به این شکل جبران کند که 2 سجده باید در آخر نماز بکند و بعد از او سلام بگرداند. و همچنین فعلا در احادیث متعددی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خودشان سهو کردند و سهو خود را جبران با 2 سجده کردند. از جمله این حدیثی است که اصحاب سنن، حدیثی است که اصحاب 6 و با اضافه مسند امام احمد او را روایت میکند از صحابی جلیل القدر عبدالله بن بحینه رضی الله عنه که ایشان فرمودند ان النبی صلی الله علیه و سلم صلی بهم الظهر، که ایشان روایت میکنند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک وقت نماز پیشین را نماز دادند و بعد از خواندن 2 رکعت در قعده نشستند و سلام گشتاندند و بعد از خواندن 2 رکعت با قعده نشستند و بلند شدند به رکعت سوم و رکعت سوم و 4م را هم خواندند و بعد از در قعده آخر وقتی که نشستند قبل از اینکه سلام بگردانند 2 دفعه سجده کردند و بعد از او سلام گشتاندند. و لفظ حدیث این است که ان نبی صلی الله علیه و سلم صلی بهم الظهر، عبدالله بن بحینه میگه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نماز ظهر را با ایشان خواندند، فقام فی الرکعتین الاولیین ولم یجلس،
بعد از دو رکعت اول ننشستند و به رکعت سوم بلند شدند. فقام الناس معه، مردم هم که پشتی از او اقتدا کرده بودند با رسول اکرم صلی الله علیه و بلند شدند. و حتی اذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسلیمه کبر و هو جالس، وقتی که نماز را ختم کردند در قعده اخیر نشستند و مردم منتظر از این بودند که سلام بگردانند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سلام نگشتاندند، کبر و هو جالس، بلکه تکبیر گفتند در حالی که نشسته بودند. و سجد سجدتین قبل ان یسلم، پیش از اینکه سلام آخر نماز را بگردانند 2 سجده کردند. ثم سلم، و بعد از او سلام گشتانیدند. و این حدیث دوستان عزیز اولا دلالت به این میکند که سهو از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در نماز وارد شده و در جاهای متعددی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در بعضی علما 3 جای و بعضی ها 4 جای و بعضی ها 5 جای ذکر میکنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در نماز سهو کردند. از جمله این جای است که در نماز ظهر بعد از خواندن 2 رکعت در قعده نشستند، بلکه به رکعت سوم بلند شدند. و جای دیگری هم که به نام حدیث ذوالیدین مشهور است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از خواندن 2 رکعت نماز عصر و در روایتی هم میاد نماز پیشین نماز ظهر بعد از خواندن 2 رکعت که در قعده نشستند سلام گشتاندند و بعد از او شخصی به نام ذوالیدین به ایشان گفتند که نماز قصر شده و یا شما سهو کردن. رسول اکرم صلی الله علیه و متوجه شدند که ایشان سهو کردند، دوباره بلند شدند و 2 رکعت نماز دیگر را خواندند و بعد از او سجده سهو را در آخر انجام دادند. و همچنین در روایت دیگری آمده که رسول اکرم صلی الله علیه و در یکی از نمازها بعد از 3 رکعت سلام گشتاندند و بعد از او یک صحابه او را متوجه کردند، بلند شده رکعت 4 را انجام دادند. و همچنین در یک روایت دیگری هم است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از 4 رکعت به قعده ننشستند، بلکه بلند شده رکعت 5 را هم خواندند و بعد از متوجه شدند باز در آخر سجده سهو را انجام دادند. و این فعل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که از ایشان سهو صادر شده یا الله متعال ایشان را سهوانده به خاطر این بوده، اولین که به خاطر اینکه به ما بفهماند، به ما امت که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بشر هستند و ما و بشر همیشه سهو میکنه، همچنانه که در حدیث وارد شده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند انما انا بشر مثلکم انسا کما تنسون فاذا نسیت فذکرونی، من هم مثل شما بشر هستم و در من باید غلو نکنید و من را در رتبه بشری خود که الله متعال به نام عبد از ایشان یاد میکند بگذارید. و فاذا نسیت فذکرون، وقتی که ما چیزی را فراموش کردم و من را یاد بدهید. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همیشه چون با وحی بودن و همیشه سهو ایشان هیچ وقت با سهو قرار، یعنی با سهو ایشان استمرار پیدا نمیکرد، بلکه الله متعال ایشان را با وحی متوجه میکرد. و حکمت دومش تشریع برای امت است. حکمت اولش گفتیم از سهو نبی کریم صلی الله علیه و سلم این است که ایشان بشر بودن، به ما فهماندن که ایشان بشر بودن و بشر همیشه سهو میکند. و حکمت دومش این است که تشریع برای امت، که برای امت این یک دلیلی بوده باشد که امت وقتی که سهو میکنند با این قسم سهو خود را جبران کنند با انجام دادن 2 سجده در آخر نماز میتونن که سهو خود را انجام بدهند. و هیچ منافاتی در بین سهو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و عصمت ایشان نیست. اهل سنت و الجماعه معتقد به این هستند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم معصوم هستند از گناه های کبیره و از هر استمرار با صغیره، و عصمت ایشان عصمت تکوینی و ذاتی نیست، بلکه عصمتی است که از طرف الله متعال هست و با وحی است و با ورود وحی ایشان معصوم هستند. و هیچ منافاتی در بین عصمت و در بین نسیان نیست، چون موسی علیه السلام هم از جمله انبیای الله متعال بود و معصوم بود. باز هم وقتی که در سوره کهف قصه ایشان را با ذوالقرنین میخوانیم میبینیم که 3 بار ایشان سهو میکنن، باز در هر بار ذوالقرنین ایشان را متوجه میکند و باز بار دوم سهو میکنن و باز بار سوم هم سهو میکنن و سهو از انبیا وارد است و منافاتی با عصمت ایشان ندارد.
و بعد از دیدن یک منابع کوتاه دوباره خدمت شما دوستان عزیز هستم با ادامه مطالب این حدیث مبارک با ما باشید. دعای برطرف شدن غم و غصه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به ابو امامه انصاری رضی الله عنه فرمودند: آیا سخنانی به تو یاد ندهم که اگر آن را بگویی الله غم و غصه‌ات را از بین میبرد و بدهکاری هایت پرداخت می شود؟ ابو امامه می فرماید: عرض کردم بله ای رسول الله. فرمودند: هنگام صبح و شامگاه این دعا را تکرار نما. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز هستم. حدیث عبدالله بن بحینه که دلالت کننده به این بود که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در یکی از نمازها نماز پیشین سهو کردند و نماز پیشین را بعد از خواندن 2 رکعت به قعده ننشستند و برکت سوم بلند شدند و بعد از در آخر نماز قبل از اینکه سلام بدهند دوبار تکبیر گفته سجده کردند و بعد از او سلام دادند. گفتم که این حدیث اول دلالت به این میکنه که سهو از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وارد شده و این سهو اولا به خاطر این است که به ما بفهمانه که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بشر است و دوم به خاطر تشریع امت، به خاطر فهماندن امت و به خاطر اینکه دلیل بوده باشد برای امت در وقتی که سهوی از ایشان در نماز وارد میشه. و گفتیم که این سهو هیچ منافاتی با عصمت انبیا یا با عصمت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ندارد و اهل سنت و الجماعه قائل به عصمت تمام انبیا و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هستند. و از جمله مدلولات این حدیث دوم این است که این حدیث دلالت به این میکند که تشهد، خواندن تشهد از جمله واجبات است. وقتی که تشهد از انسان ترک میشه، تشهد اول یا قعده اول ترک میشه، او با سجده سهو جبران کرده میشه، همچنان که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وقت هنگامی که در نماز 4 رکعتی نماز پیشین قعده اول تشهد اول از ایشان ترک شد سهوا، او را جبران با سجده سهو کردن. و سوم هم دلالت به این میکند که وقتی که سجده سهو جبران، وقتی که نقص در سجده سهو وقتی در نماز در واجب نقص بیاید، در وقت سجده سهو را قبل از سلام گشتاندن میکند و بعد از او سلام میگرداند. و همچنین دلالت به این میکند که تکبیرات انتقال، گفتن الله اکبر در سجده سهو مشروع است و 2 سجده که میکند با هر 2 سجده باید تکبیر بگوید. و همچنین دلالت به این میکند وجوب متابعت امام، که وقتی که انسان نمازگزار پشت امام نماز میخواند واجب است که متابعت کند، اگرچه نماز امام سهو میکند بازم متابعت از او واجب است. یعنی وقتی که امام در نماز 4 رکعتی سهو کرد، بعد از 2 رکعت بلند شد برکت سوم، مقتدی حق ندارد که ولو که او متيقن باشه که رکعتی باید به قعده بنشیند، لیکن حق نداره که مخالفت امام بکنه و به قعده بنشیند، بلکه با امام برکت سوم بلند میشود. و همچنین حدیث دلالت به این میکند که وقتی که از واجب انسان نمازگزار از واجب انتقال مییابد به رکن، دوباره حق ندارد که به واجب برگردد. به این معنی که وقتی که شستن در قعده اول واجب است، وقتی که انسان بلند میشه سهو میکنه به قیام رکعت سوم بلند میشه، تا وقتی حق داره که پس بگرده که به قیام استاد نشود. یعنی در وسط راه از بلند شدن از سجده به قیام در وسط اگر یادش آمد، حق دارد که به قعده بنشیند. اما بعد از اینکه بلند شد، استاد شد، انتقال به رکن پیدا کرد که او قیام است، در او صورت بعد از او یادش آمد، حق ندارد که دوباره به قعده بنشیند، بلکه
رکعت سوم و چهارم خود تکمیل میکند و در آخر سجده سهو میکند و این مطلب در حدیث دیگری هم که امام ابو داود و ابن ماجه را روایت میکند. رسول اکرم صلی الله علیه و به این امر تصریح نمودند که فرمودند اذا قام احدكم من الركعتين فلم يستتم قائما فليجلس وإن استتم قائما فلا يجلس حتى يسجد ثم يسجد سجدتي السهو. وقتی که یکی از شما سهو میکند بعد از 2 رکعت نماز نمی نشیند بلند می شود، اگر قبل از بلند شدن، قبل از ایستاد شدن، قبل از قیام رکعت سوم یادش آمد، در او صورت حق دارد که بنشیند و قعده را انجام بدهد. اما بعد از اینکه ایستاد شد و قیام رکعت دوم ایستاد شد، دسته های خود را بسته کرد و قیام ایستاد شد، در او صورت حق ندارد که پس بر قعده بنشیند، بلکه رکعت سوم و چهارم خود را تکمیل میکند و در آخر سجده سهو میکند. و همچنین از جمله مواردی که از رسول اکرم صلی الله علیه و وارد شده که ایشان سهو کردن و بعد از او نماز خود را یا سهو خود را جبران به 2 سجده سهو کردن. حدیث مشهور است به نام حدیث ذوالیدین که این حدیث را هم اصحاب سنن و همچنین امام بخاری و همچنین امام مسلم و روایت میکنند و اون حدیث دلالت کننده به این است که سجده سهو باید بعد از سلام گشتاندن کرده شود. اما حدیثی که عبدالله ابن بحینه است دلالت کرد به این است که سجده سهو باید قبل از سلام گشتاندن کرده شود، چون عبدالله ابن بحینه میگه که رسول اکرم صلی الله علیه و وقتی که سهو کردن قبل از اینکه سلام گردانند 2 سجده کردن و بعد از او سلام گشتاندن. اما ذوالیدین در حدیث خود میگوید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در آخر نماز سلام گشتاندن و بعد از سلام گشتاندن باز دوباره سجده کردن و بعد از او مجددا دیگه سلام گشتاندن. لذا بنا به این اختلاف روایتین علما هم در این مورد اختلاف کردند و قول اول این است که شخصی در نماز سهو میکند و سجده سهو را قبل از سلام گشتاندن انجام بدهد و بعد از سلام بگرداند و این رأی امام شافعی و امام اوزاعی و امام لیث و جمعی از صحابه جمله ابو سعید و ابن عباس و ابن زبیر است و جمله تابعین امام زهری و همچنین امام مکحول و غیره. قولشان این است بنا به حدیث عبدالله ابن بحینه. و قول دیگر این است که نمازگزار وقتی که سهو میکند باید در آخر نماز اول سلام بگرداند و بعد از او 2 سجده سهو را انجام بدهد و بعد از او بار دیگر باید سلام نهایت را بگرداند. و بنا به حدیث ذوالیدین که ان شاء الله خدمت شما عرض بیان میکنم آن را، و این قول اصحاب ابو حنیفه یا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و جمعی از صحابه از جمله امام علی و سعد ابن ابي وقاص و عمار ابن یاسر و ابن مسعود و ابو هریره و همچنین انس بن مالک و از جمله تابعین امام بصری و امام نخعی و امام ثوری و اکثر علما قولشان همین است. و قول سوم این است که اصل این است که قبل از سلام گشتاندن باید سلام بگردان، باید سجده کند، مگر در مواردی که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده که ایشان بعد از سلام گشتاندن سجده کردن که از جمله جایی است که حدیث ذوالیدین است. و اما اصل این است که باید قبل از سلام گشتاندن باید سجده کند و این روایت از امام احمد است. و قول دیگه عکسی از است که قول ابن حزم رحمت الله علیه است، میگه که اصل این است که بعد از سلام گشتاندن باید سجده کند، مگر در مواردی که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده که ایشان قبل از سلام گشتاندن سجده میکردن. و قول پنجم هم این است که این شخص مخیر است که قبل از سلام گشتاندن سجده میکند و یا بعد از سلام گشتاندن، چون هر دو از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد و ثابت است و این قول از بعضی از علمای شافعی روایت شده. و قول ششم و اخیر این است که جمع کرده در بین احادیث که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به صحت رسیده و او قول این است که اگر نمازگزار یا در واجبات نماز نقصی از او صادر میشه و یا زیادتی، اگر سهوی از او به شکلی بوده باشد که نقصی در یکی از واجبات نماز از او وارد شده باشد، نقصی شده باشد، در او صورت او قبل از سلام گشتاندن سجده میکند، 2 سجده میکند و بعد از او سلام میگرداند. اما اگر سهوی از او به شکلی بوده باشد که اضافه در واجب کرده باشد
در او صورت بعد از سلام گشتاندن سجده میکند و بعد از او دوباره سلام میگرداند. و این قول امام مالک و روایتی از امام احمد و قول شیخ الاسلام ابن تیمیه و عده از محققین است که در بین احادیث جمع کردن، چون گفتن که وقتی که انسان در واجب نقص میارد، سهوش به شکلی است که در واجب نقص میآید، در او صورت به خاطر جبران این نقص و به خاطر اصلاح این نقص لازم است که قبل از سلام گشتاندن سجده کند، همچنانه که در حدیث عبدالله ابن بحینه است. و اما در صورتی که در واجب سهوش به شکلی است که در واجب اضافه حاصل می شود، در او صورت به خاطر دو صورت باز بعد از سلام گشتاندن سجده میکند، همچنان که در حدیث ذوالیدین وارد شده است. و این قول راجح است، چون جمع کرده در بین احادیث صحیح و ثابت از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. پس شخصی سهو میکند اگر سهوش به شکلی بوده باشد که در واجب نقص آمده باشد، کمی آمده باشد، در او صورت قبل از سلام گشتاندن سلام میگرداند و بعد از او سجده میکند و بعد از او سلام میگرداند. اما اگر سهوش به شکلی بوده باشد که در واجب زیاده شده باشد، در او صورت اولا سلام میگرداند و بعد از دو سجده میکند و بعد از سلامی نهایت نماز را دوباره سلام میگرداند. و اما در مورد حکم سجده که سجده سهو چه حکم دارد، جمهور علما رأیشان این است که سجده سهو واجب است. علماء احناف و حنابله و دیگری از علما رأیشان همین است که سجده سهو کردن سجده سهو واجب است و اگر کسی در نماز خود سجده کند و سهو کند و سجده سهو را در آخر نماز انجام نیابد، ترک واجب کرده، نماز از او درست نیست. و اما عده از علما از جمله علمای مالکیه قولشان این است که سجده سهو سنت است، واجب نیست. و لیکن رأی جمهور علما و رأی صحیح این است که سجده سهو کسی که در واجبات نماز نقص میارد یا زیاده میارد یا یکی از واجبات نماز ترک میکند، واجب است که این سهو خود را جبران کند با دو سجده، چون رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هم به این کار امر کردن و هم عملا نشان دادن به صحابه کرام امرشان، چون که قبلا خدمتتون عرض کردم در حدیث امام مسلم از ابن مسعود روایت کرده که اذا زاد الرجل او نقص فی الصلاه فلیسجد سجدتین، که رسول اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که وقتی که در نماز شخصی اضافه میکنه در واجبات نماز یا کمی میارد، باید او کمو را با دو سجده در آخر نماز جبران کند. و همچنین فعل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به این چیز دلالت میکند. و اگر شخصی در نمازهای نفلی سهو کند، حکمش همین است یا فرق میکند؟ این هم رأی جمهور علما است که در نمازهای نفلی هم وقتی سهو میکند سرش واجب است که در آخر نماز سجده سهو کند، چون اگرچه نماز هم نفلی بوده باشد، وقتی که شروع میکند با نماز نفلی، افعال این نماز سرازی واجب میگردد. نماز خودش نفلی است، وقتی که آغاز میکند به نماز نفلی، انجام دادن افعال نمازهای نفلی هم سر این شخص واجب میگردد. وقتی که انجام دادن افعال نمازهای نفلی هم سر این شخص واجب است و در یکی از واجبات نقص یا زیاده در شخص حاصل می شود، باید در آخر سجده سهو کند و این نقص خود را با سجده سهو جبران کند. و در اینجا وقت برنامه ما با پایان می رسد و در قسمت آینده ادامه این مطلب را در روشنی احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ان شاء الله تعالی خدمت شما عرض بیان خواهم کرد و الله حافظ و نگهبانتان.